در روزگارهای افسانه‌ای به نام دیزنگرو در شهر بوشهر خرچنگ عظیم و جثه که در شب‌های تاریک پدیدار می‌شد و سعی می‌کرد ماه را ببرد. خب برای امروز کافیه زهرا. باشه ننی، پس من میرم. زهرا به سوی ساحل برای بازی کردن رفت و تا شب در آنجا ماند که ناگهان دریا به لرزه آمد و صخره‌ای از دل آن بیرون آمد. ننه فاطمه زهرا را آرام کرد و هر دو به سوی ساحل رفتند. ننه فاطمه ناخدا احمد را صدا کرد و به مردم گفت هر چیز فلزی که در دسترس دارید با خود بیاورید و به صدا درآورید. Anaytagetfall adsuni mina galgalsama yadsuni shirati zanguru shafraat. در همان حین که دیزنگرو کل ماه را پوشانده بود ناخدا احمد کمانش را به سوی آن نشانه گرفت و تیرش را رها کرد. او از ماه آویزان شد و کمی بعد در دریا فرو افتاد. بعد از مرگ دیزنگرو مردم شادی کردند و تا چند شبانه روز فلزات را به صدا در می‌آورد.